چطور امروز با هم یه بک‌اند باحال و سبک پیاده کنیم، اونم تو چند دقیقه. توی اولین حرکت پاکت بیس رو دانلود میکنیم، دانلود ویندوز. بعد از اکسترکت داخل CMD اون رو اجرا میکنیم. پاکت بیس سرو، وارد URL میشیم، نیو کالکشن، جدول مورد نظرمون رو میسازیم، تکست، نیم، دایرکتور نیم، بعدی رو بنر، فیلد بعدی نامبر و ریت، در نهایت کرییت. و توی حرکت بعد اتورایز این جدول رو فعال میکنیم. سیو چنج. بریم سراغ رکورد تستی. نیم بد بوی، کارگردان میشل وی، یه فایل باحال براش میذاریم، ریتش هم 6 و 8. کرییت. دیگه تبریک میگم، بک‌اند شما آماده است. بریم روت رو کپی کنیم و بریم سراغ پستمن. کرییت، آپدیت و دیلیت رو اینجا داریم به عنوان مثال همون لیست. کپی، پستمن رو باز میکنیم، یوزر و پس رو وارد میکنیم، ارسال، توکن رو کپی میکنیم، روت جدولی که کپی کردید رو اینجا جایگذاری میکنید، توکنی که برداشتیم رو اینجا کپی میکنیم و در نهایت ارسال. اینم از دیتای شما. اگه از پاکت بیس خوشتون اومد حتما ویدیوی کاملش رو توی چنلم ببینید.